سلام رفقا، چطورید؟ اگر از فضا روانی و پر از تعلیق فیلم ابسشن خوشتون اومده باشه و درگیر شده باشید، این ویدیو هم دقیقا برای خودتونه. امروز 7 تا فیلم تو همین سبک و سیاق، یه ذره بهتر یه ذره بدتر، قراره بهتون معرفی کنم که ارزش تماشای بالایی دارن. پس بکوب لایک و بریم سراغ فیلم همراه، محصول امریکا در سال 2025. یه تریلر روانشناختی و به شدت تاریک. داستان درباره آدمایی که درگیر تکنولوژی جدید و روابط عجیب میشن، اما خیلی زود همه چیز از کنترل خارج میشه. یه فیلم پر از پارانویا و دروغ که تا ثانیه آخر نمیذاره نفس بکشید و قشنگ ذهنتون رو به چالش میکشه. بچه‌ها سعی میکنم داستان رو طوری بگم که اسپویل نشه و تقریبا دستتون بیاد ماجرا چیه دیگه. خیلی از دوستان اعتراض داشتن. نسخه دوبله هم داره، نمره 6.6 از 10 رو هم کسب کرده و تو ژانرهای ترسناک، علمی، تخیلی، هیجان انگیزم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم تماشاگر، محصول مشترک امریکا و رومانی در سال 2022. یه زن جوون با شوهرش میرن به یه کشور غریب. اونجا مدام احساس میکنن یه مرد مرموز از پنجره ساختمان روبرو داره بهش خیره میشه و تو خیابون هم تعقیبش میکنه و تمام این اتفاقات برای این زن جوون زمانی رخ میده که یه قاتل زنجیره‌ای داره تو شهر جولان میده و یه استرس خالص و روانی هم افتاده دنبالش. نسخه دوبله بله، ولی خب کلا این فیلم‌ها رو نسخه دوبله‌شون پیشنهاد نمیدم. نمره 6.3 از 10 رو هم کسب کرده و تو ژانرهای ترسناک، دلهره آورم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم تازه، محصول امریکا در سال 2022. یه دختر جوون بعد از کلی بدشانسی بالاخره با یه پسر خیلی جذاب و خیر سرش ایدئال آشنا میشه. اما وقتی با هم میرن یه سفر 2 نفره دور از شهر، دختر متوجه میشه یه راز به شدت وحشتناک و چندشاور پشت سر این پسر هست که همونجا میفهمه زارت دنیا بهش دوباره ویلاق نشون داده. نسخه دوبله بله، نمره 6.7 از 10 رو هم کسب کرده و تو ژانرهای ترسناک، کمدی، هیجان انگیزم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم بربر، محصول امریکا در سال 2022. یه دختر یه خونه رو برای چند روز اجاره میکنه، اما نصف شب تو بارون میفهمه خونه به یه پسر دیگه هم اجاره داده شده. اونا مجبور میشن شب رو با هم تو همون خونه سر کنن، اما خبر ندارن که تو زیرزمین تاریک و مخفی اونجا یه کابوس وحشتناک و فراتر از تصور منتظرشونه. نسخه دوبله بله، نمره 7 از 10 و تو ژانرهای ترسناک، معمایی، هیجان انگیزم خوشگل جا میگیره. اما فیلم بعدی که عشق خودم، یعنی فیلم لبخند، محصول امریکا در سال 2022 که 2 قسمت داره. این فیلم هم بد جور کولاک کرد تو بازه زمانی خودش. یه روانپزشک بعد از دیدن خودکشی عجیب و وحشتناک بیمارش که موقع مرگ یه لبخند ترسناک رو لباش بود، درگیر یه نفرین شیطانی میشه. خب این داستان قسمت اولشه و قسمت دوم شدید به همین قسمت وابستگی داره. حالا این دکتر ما هر جا میره آدمایی رو میبینه که با همون لبخند مورمور کننده دارن بهش نگاه میکنن و هیچ کس هم حرفش رو باور نمیکنه و باقی ماجرا رو میسپارم به چشم قشنگ خودتون. نسخه دوبله داره و تقریبا پیشنهادش میدم. نمره 6.5 از 10 رو هم کسب کرده و تو ژانرهای ترسناک، معمایی، دلهره آورم جا میگیره. فیلم بعدی فیلم مرد نامرئی، محصول مشترک امریکا و استرالیا در سال 2020. یه زن بعد از خودکشی شوهر روانی و به شدت کنترلگرش احساس میکنه که اون نمرده، بلکه راهی پیدا کرده تا نامرئی بشه و داره قدم به قدم زندگیش رو نابود میکنه تا دیوانش کنه، یا شاید هم شده. یه نکته‌ای که تو این فیلم وجود داره اینه که شخصیت اصلی هیچ موقع نمیفهمه که چه زمانی دیوانه داره میشه. نسخه دوبله داره، نمره 7.1 از 10 رو هم کسب کرده و تو ژانرهای ترس، معمایی، علمی، تخیلی هم جا میگیره. اما فیلم بعدی فیلم بد حرف نزن، محصول مشترک دانمارک و هلند در سال 2022. یه خانواده برای تعطیلات میرن پیش یه خانواده دیگه که تازه تو سفر باهاشون آشنا شدن، اما میزبان ها کم کم رفتارهای به شدت عجیب و آزاردهنده‌ای از خودشون نشون میدن. پس پیش هر کی که تازه آشنا میشید نرید و اگر دلیلش رو میخواد بدونید این فیلم رو ببینید. تو این فیلم هم بالاخره مهمونا هی سکوت میکنن تا اینکه همه چیز به یه فاجعه تاریک و شوکه کننده ختم میشه. نسخه دوبله دار ولی اصلا پیشنهاد نمیدم. نمره 6.6 از 10 هم کسب کرده و تو ژانرهای ترسناک، هیجان انگیزم جا میگیره. رفقا اگر علاقه به 7 از بهترین فیلم‌ها در سال 2026 دارید، ویدیویی که رو صفحه در بهتون پیشنهاد داده میشه اصلا از دست ندید. خیلی مخلصیم، عشق داداش. تا بعد، پیس.